بسم الله الرحمن الرحیم. شاهنامه خوانی شاهنامه فردوسی قسمت اول. به نام خداوند جان و خرد، که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده و رهنمای. خداوند کیهان و گردون سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده برشده گوهر است. ببینندگان آفریننده را، نبینی مرنجان دو بیننده را. نیابد بدو نیز اندیشه را، که او برتر از نام و از جایگاه. سخن هرچه زین گوهران بگذرد، نیابد بدو راه جان و خرد. خرد را و جان را همی سنجد او، در اندیشه سخت کی گنجد او. ستودن نداند کس او را چو هست، میان بندگی را بباید بست. خرد گر سخن برگزیند همی، همان به گزیند که بیند همی. بدین آلت و رای و جان و روان، ستود آفریننده را کی توان. به هستیش باید که خستو شوی، ز گفتار بیکار یک سو شوی. پرستنده باشی و جوینده راه، به فرمانها ژرف کردن نگاه. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر پرنا بود. از این پرده برتر سخن گاه نیست، به هستیش اندیشه را راه نیست. کنون ای خردمند ارج و خرد، بدین جایگه گفتن اندر خورد. بگو تا چه داری بیار از خرد، که گوش نیوشنده زو برخورد. گفتار اندر ستایش خرد. خرد بهتر از هرچه ایزد داد، ستایش خرد را به از راه داد. خرد افسر شهریاران بود، خرد زیور نامداران بود. خرد زنده جاودانی شناس، خرد مایه زندگانی شناس. خرد رهنمای و خرد دلگشای، خرد دوست گیرد به هر دو سرای. از او شادمانی و از او مردمی است، از اویت فزونی و از اویت کمی است. خرد تیره و مرد روشن روان، نباشد همی شادمان یک زمان. چه گفت آن هنرمند مرد خرد، که دانا ز گفتار او برخورد. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. هشیوار دیوانه خواند ورا، همان خویش بیگانه داند ورا. از اویی به هر دو سرا ارجمند، گسسته خرد پای دارد به بند. خرد جسم و جان است چون بنگری، تو بی جسم شادان جهان نسپری. نخست آفرینش خرد را شناس، نگهبان جان است و آن سپاس. سپاس تو گوش است و چشم و زبان، که از این سه رسد نیک و بد بی گمان.